با این لیست خواهم رفت قوه قضاییه، چون این دوستان در ایران هستن. سلام، صحبت‌های جنجالی سحر زکریا در مورد شکایت از کسانی که اطلاعات شخصی بازیگران رو به خارج از کشور میفرستن. بعد از فوت زهره فکور صبور، سحر زکریا هم واکنش‌های تندی از خودش نشون داد و حالا در مورد شکایت از عوامل این اتفاق صحبت کرده. بریم قسمتی از صحبت‌های خانم سحر زکریا رو بشنویم و در ادامه ویدیو هم در مورد ماجرای دختری 20 ساله که دوست پسر 32 سالش رو کشت صحبت می‌کنیم. این ماجرا هم اخیراً اتفاق افتاده. اسماتون رو دونه دونه برای من فرستادن و فکر نکنید که اسماتون قراره گفته نشه. خود من بعد از اینکه پیگیری قضاییم شروع شد و تک تک شماها رو خواستیم و صحبت راجبتون قرار شد بکنیم، بعدا من میام لیست رو هم خدمت همکاران هم خدمت شما مردم لیست رو خواهم خوند. حالا فعلا کاراتون رو انجام بدید، فعلا قراردادهای تلویزیونیتون رو انجام بدید، فعلا این کارا رو انجام بدین، چون به زودی اسماتون پخش خواهد شد. خانم زکریا در بخشی از حرفهاش در مورد نحوه افشاگری‌های امین فردین گفت فقط بر اساس شنیده‌ها افشاگری می‌کنه. مثلا در مورد یکی از افشاگری‌هاش صحبت کرد. آقای امین فردین خیلی به صورت قشنگی میاد به عنوان پاپاراتزی. میگم هیچ جای دنیا پاپاراتزی این شکلی نیست که یک عکس از بنده بذارن، یک عکس از آقای دیگه کنار بنده بذارم، بعد بگم میدونید این دوتا با هم دیگه بودن. نه، این شکلی نیست. خبر رسانی پاپاراتزی یک سری جریانات داره. شما با دوربین شما میرید، تازه توی همین، من اصلا امریکاشو نمیگم، میگم همینجا توی ترکیه شما ببینید چجوری خبر راجع به بازیگرها درست میشه، چگونه میان این کار رو میکنن. با یک دوربین میرن با بازیگر صحبت میکنن، تازه اونجا ازش میپرسن شما با فلانی هستید، اون آدم میگه نه نیستم، یا میگه بله با همین، بله هستیم. نه، میگم یک سری حرف های زشت. آخه اصلا امین فردین اصلا چیزی به نام رسانه نمیدونه چیه. من نمیدونم این تو ایران چی کار میکرده که رفته خودشو با بدبختی رسونده به ترکیه، خودشو با بدبختی رسونده به آلمان، حالا شروع میکنه وام گرفتن. وقتی دیگه خیلی بهش توپیده میشه یه ولک میگه، فکر میکنه دیگه شد خوزستانی، یه چیزی هم میگه کرمانشاهی. اسم مردم مملکت من رو خراب نکن. آخه مگر میشود که شما عکس یک بازیگر رو میاری میذاری، عکس اون بازیگر رفته کنسرت، بعد میگه که ببینید آقای فلانی در این کنسرت این لباس رو پوشیده مشکی و سفید، خانوم فلانی هم مشکی و سفید پوشیده، از اینجا بفهمید این دو نفر با همن. یعنی میخوام بدونم یک بچه 7 ساله میخنده به این کاری که تو داری میکنی؟ چطور ممکنه یک جماعتی میرن برای امین فردی میان میذارن که داره دست شما دست ما اینجوری میشه؟ واقعا براتون متاسفم. سحر زکریا در ادامه صحبتهاش در مورد روابط دوستی در بین بازیگرها صحبت کرد و گفت یک دختر با یک بازیگر مرد دوست میشه و بعد از مدتی این دختر وایس ها و مکالمه هایی که با این بازیگر داشته رو برای امین فردین میفرسته و این ماجرا بارها و بارها تکرار شده. این نوع افشاگری ها درست نیست. هر کسی میتونه زندگی شخصی خودش رو داشته باشه. وقتی در جامعه ای زندگی میکنیم که یک مرد به قول خانم سحر زکریا که گفتن اصلا موافق نیستن، ولی این قانون وجود داره که یک مرد میتونه 4 تا زن به صورت عقد دائم و 1000 زن رو با عقد موقت داشته باشه و این قانونه. البته خانم سحر زکریا تأکید کردن که اصلا موافق همچین قانونی نیستن، ولی خب این یه قانونه و هر کسی زندگی شخصی خودش رو داره. اینکه بازیگرها اصلا نباید با کسی دوست بشن یا ازدواج بکنن و این افشاگری ها در مورد زندگی خصوصی اونها از نظر خانم سحر زکریا درست نیست.
نظر شما چیه؟ به نظرتون این افشاگری ها در مورد زندگی شخصی و خصوصی بازیگرها درست هست یا نه؟ با هزار بدبختی دارم زندگیمو میگذرونم، به خاطر اینکه نگفتم مردم به من ربطی ندارن. ولی امروز مردم با من چه میکنن؟ هر چی که تو کلامتون بود به من گفتید، از معتاد گفتید، از روانی گفتید، ممنونم، دستتون درد نکنه. خب میگم بازیگر دیگه بیاد، اون وقت همکار دیگری بیاد براتون صحبت کنه. خب دارن منو میبینن. اما از این ماجرا که بگذریم، خبری شوکه کننده اخیراً منتشر شده. دختری که دوست پسر 32 سالش رو به قتل رسوند. سرهنگ محمد نادربیگی در مورد این ماجرا گفته مرکز پیام پلیس آگاهی یک فقره مرگ مشکوک در شهر جدید هشتگرد رو گزارش داد. بررسی موضوع به صورت ویژه در دستور کار قرار گرفت. بررسی‌های اولیه کارآگاهان حاکی از این بود که در شب حادثه این پسر 32 ساله به همراه یک خانم وارد منزل مجردی شده و بعد از چندین ساعت دو خانم هراسان و با ترس از منزل این پسر خارج شدند. انگار که بعد از مدتی یه خانم دیگه هم بهشون اضافه شده و بعد از مدتی اون پسر رو به قتل رسوندن. چند روز از این ماجرا گذشته بود که بالاخره بستگان این پسر متوجه مرگ او شدند. رئیس پلیس آگاهی استان البرز با اشاره به دریافت نظریه پزشکی قانونی علت مرگ این پسر 32 ساله مسمومیت حاصل از مصرف سیانور گزارش شده. در ادامه کارآگاهان بعد از چند روز اقدام اطلاعاتی موفق شدن هویت اون خانم رو شناسایی کنن و با تحت نظر گرفتن این خانم بالاخره او رو در یک اقدام غافلگیرانه دستگیر کردن. در تحقیقات تکمیلی این خانم گفته به مدت یک سال با این پسر دوست بودم و به صورت دائم به خونش رفت و آمد داشتم. از مدتی قبل بنا به دلایل شخصی با این پسر به اختلاف خوردم و تصمیم گرفتم که او رو بکشم. در شب حادثه در یک اقدام جنون آمیز سیانور رو در مشروبات الکلی ریختم و از این طریق او رو به قتل رسوندم. نظر شما در مورد صحبت‌های خانم سحر زکریا و همچنین اتفاقی که برای این دختر و پسر افتاد چیه؟ خیلی ممنون میشم نظراتتون رو در قسمت کامنت ها بنویسید. از لایک و محبت های شما عزیزان خیلی ممنونم و برای عضو شدن در کانال لطفاً از پایین ویدیو روی دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن کلیک کنید و زنگوله کنارش رو هم لطفاً فعال کنید. مواظب خودتون باشید تا ویدیو بعدی. خدا نگهدار.